امروز دقیقاً 1 سال شد که مجبور شدم مهاجرت کنم. یک تجربه غیر طبیعی در همه جای دنیا. مهاجرت اجباری توی سن و سالی که تو خاک خودت ریشه کردی. رنجی که توی این 1 سال کشیدم از همه رنج‌هایی که در زندگی تجربه کرده بودم دردناکتر، عمیق‌تر و مؤثرتر بود. تا وقتی ایران بودم زندگی معنی داشت. توی مهاجرت معنای زندگیم رو از دست دادم. در 1 سالی که گذشت بزرگ شدم، موهای سفیدم زیاد شد، جلوی سرم از مو خالی شد، لاغر شدم. برای اولین بار ماه‌ها بدون همخونه زندگی کردم. چند کشور مختلف رو دیدم. مجبور شدم از نظر مالی مستقل بشم. ارتباطم با برخی اطرافیانم کاملا قطع شد و با برخی دیگه جون گرفت. مهاجرت برای من ناخواسته و اجباری بود. حالا رنج دوری رو توی سینه دارم، اما مسیر پیش روم روشنه. میتونم برای زندگیم برنامه ریزی کنم، مثل انسانهای معمولی همه جای دنیا زندگی کنم. میتونم به هدفهای بزرگتر فکر کنم. مهاجرت مخلوط عجیبی از تاریکی و روشنایی. همونطور که رو به جلو میری، حفره دلتنگی درون قلبت عمیق‌تر و تیره‌تر میشه. دردهای کهنت درمان نمیشه، اما چیزی درونت آروم آروم میمیره. یک حسرت همیشگی همدم لحظه‌هات میشه. همیشه یک ای کاش در بغض ته گلوت گرفتاره. ای کاش ایران بودم.